خب رسیدیم به گروه اول داروهای کاهنده چربی خون. گروه اول بهش میگیم استاتین ها. استاتین ها اگه دقت بکنید ما تو گروه استاتین ها 4 تا دارو داریم که همشون هم به استاتین ختم میشه، به خاطر همین بهشون میگیم استاتین ها. من راجع به داروها توضیح میدم، یه بار تکرارشون میکنم، بعد راجع بهشون توضیح میدم. آتورواستاتین، لوواستاتین، سیمواستاتین و روزوواستاتین. ببین همشون آخرشون استاتین داره. توضیحاتش: آتورواستاتین به صورت قرص های 10، 20 و 40 میلی گرم هستش. لوواستاتین به صورت تک دوز قرص به صورت 20 میلی گرم، تک دوز دوزشو نمی‌نویسیم. سیمواستاتین به صورت قرص های 10 و 20 و رزوواستاتین به صورت قرص های 5، 10، 20 و 40 هستش. یه سری توضیحات. اما اینکه این داروها استاتین داروهای پس شد کاهنده چربی خون. استاتین هر جا استاتینید بگه دارو کاهنده چربی خون یک کلید واژه باشه. رایج نکات، چند تا نکات رو میگم، حتما توی جزوه‌تون بنویسید نکات رو. نکته 1، رایج ترین و پرمصرف ترین داروی این گروه داروی آتورواستاتینه. یکی از کم عارضه ترین داروهای این گروه داروی روزوواستاتینه. روزوواستاتین. نکته 2، بهترین زمان مصرف این داروها شب هاست، یعنی غروب به بعده. چرا؟ چون که ما هرچی به سمت پایان شب نزدیک میشیم بدن ما مستعد اینه که بیاد چربی بیشتری رو ترشح بکنه. مصرف این داروها در این هنگام باعث جلوگیری از تشکیل اون چربی خون میشه. نکته 3، یه عارضه مشترک همه مصرف این داروهای کاهنده چربی خون دارن، این گروه هم توش مستثنا نیست. چیه؟ درد و گرفتگی تو ناحیه عضلاته. یعنی ممکنه که کسی این دارو رو مصرف کنه، مخصوصا اگه 2 تا گروه همزمان مصرف بکنه، یعنی گروه اول و گروه دوم که هنوز نگفتیم تو ویدیو بعدی میگیم، معمولا عوارض گرفتگی عضلات توشون هست، گرفتگی و درد تو ناحیه عضلات. پس این داروها رو گفتیم. نکته 4 اینه که بچه‌ها استاتین ها بیشتر روی میزان کلسترول بالا، حالا منظورم از کلسترول بالا منظورم همون LDL دیگه، بیشتر روی میزان LDL بالا اثر گذارن. نمیگیم روی تریگلیسیرید اثر ندارن، دقت کنین جمله منو، بیشتر روی میزان کلسترول از نوع LDL، چون گفتیم LDL خطرناکه دیگه تو مقدمه بحثمون دیگه، ما که نمیخوایم HDL رو بیاریم پایین، میخوایم LDL رو بیاریم پایین. پس اگه وقت یه جایی گفتیم میخوایم کلسترول بیاد پایین، منظور اون LDL است. پس میگیم که این گروه بیشتر روی کلسترول بالا، یعنی همون LDL بالا اثر گذاره و اثر کمی رو روی تریگلیسیرید داره. نمیگم بی اثر روی تریگلیسیرید، میگم اثر کمی رو داره. آزمایش خون بیمار رو پزشک میبینه، معمولا تو آزمایش خون اگه بخواد پزشک چربی خون رو بررسی کنه، هم LDL رو مینویسن، هم HDL رو مینویسن، هم تریگلیسیرید رو مینویسن. بعد نگاه میکنه میبینه مریض LDLش خیلی بالاست ولی تریگلیسیرید اونقدر بالا نیست. معمولا گروه داروهایی که برای بیمار تجویز میکنن از گروه استاتین هست. یه بار دیگه برای بار آخر میخونم: آتورواستاتین، لوواستاتین، سیمواستاتین و رزوواستاتین. نکات هم پس شده: رایج‌ترین، پرمصرف‌ترین آتورواستاتین و کم عارضه ترین روزوواستاتین. بهترین زمان مصرفش غروب تا شب. عوارضش در واقع درد عضلات و گرفتگی عضلات. و مورد نکته 4 هم که گفتم بیشتر روی LDL بالا اثر میذاره، روی تریگلیسیرید اثر کمتری داره.